که میتوانی بمانی بمان. عزیزم تو خیلی جوانی بمان. تو هم مثل من نیمه جانی بمان. زمین گیر من آسمانی بمان. اگر میشود میتوانی بمان. فرامه ترین یاس شهر، داغوی هر قدر نشناس شهر، وجود تو کانون احساس شهر، نکشته است از دست دستاز شهر. نباشی چه آبی چه نانی بمان. چه شد با علی هم سفر ماندنت؟ چه شد پای حرف پدر ماندنت؟ چه شد ماجرای سپر ماندنت؟ پس از قصه پشت در ماندنت ندارد علی هم زبانی بمان. برای علی بی تو بد می شود، بدون تو غم بی عدد می شود. نرو که غرورم لگد می شود و این سنگ لحد می شود. تو باید غمم را بدانی بمان. چرا اشک را آبرو می کنی؟ چرا چادرت را رفو می کنی؟ چرا استخوان در گلو می کنی؟ چرا مرگ را آرزو می کنی؟ چه کم دارد این زندگانی بمان. الهی بمیرم ترت سوخته، دلم با دل دخترت سوخته، چنین که تو دور و برت سوخته. یقین نیمی از معجرت سوخته. تو یک کوه آتش فشانی بمان.